توی قسمت کامپرسور اگر ما نگاه بکنیم چند تا کامپرسور هست که خیلی به دردمون میخوره و میتونه خیلی برامون کاری داشته باشه. البته عموما توی کار روزمره چندان کاربردی ندارن. اونهایی که بیشتر کاربرد رو دارن من خدمتتون میگم. اولین نکته که خدمتتون قبلا هم گفتم، کپچری که شما کردید و در واقع سورس اصلی فایلتون، حالا اگر فرضاً اچ دی بوده، پال بوده، ان تی اس سی بوده، هر چیزی بوده، اونه که برای شما تعیین میکنه خود سیکونس ستینگتون چه چیزی باشه، همونطور که قبلا هم دیدیم. اما این کمپرسورهای اینجا که کاربرد دیگه دارن چیان؟ انیمیشن برای شرایطی که شما فایل های اصلیتون کمپرس کویک تایم انیمیشن شدن. ما اگر توی فرزند دسکتاپمون، من بتونم یه فایل مووی باز بکنم، به طور مثال یه دونه از این فایل های اسکیتمون اگه من باز بکنم، شما همونطور که میبینین این فیلم یه کامپرسور داره که اپل فوتو جی پیگ. اگر من بخوام یک سری از اینها رو ادیت بکنم، قطعا باید اینجا به جای انیمیشن فوتو جی پیگ رو استفاده بکنم. در واقع کامپرسورهای خاص فقط مصارف خاص دارن، اما توی این نوع کامپرسورها، اونهایی که XD کم هستند، مال دوربین های HD یا حالا اگه SD فیلم برداری شده باشن استاندارد سونی هستن، و MPEG IMX هم که خب طبیعتا باز مال فرمت XD کم سونی هست، طبیعتا با همون فرمتی که فیلم برداری شده و همون فرمتی که قرار کار بشه باز همین کمپرسور استفاده میشه. JPEG 2000 تقریبا شبیه فوتو JPEG سورنسون 3 و سورنسون ویدیو معمولا یک فرمت خروجیه، شما خیلی بعیده که بخواید با سورنسون ویدیو کار بکنید، از اونجایی که خیلی تصاویر کامپرس میکنه معمولا برای ادیت مناسب نیست، فقط برای خروجی مناسبه. توی سری کمپرسورهای دیگه که دارید، ویدیو VCHD263، PNG Planar RGB و مثلا اینجا سینه پک بی ام پی کامپوننت ویدیو، اینا واقعا کاربرد آنچنانی ندارن، من تا به حال نشده یک پروژه رو حتی با اینا ستاپ بکنم. اما تیف و تارگا، بعضی از موارد شما میایید توی نرم افزاری مثلا ما یا تصاویرتون رو رندر میکنید، فریم میکنید که فرضاً فریم های تیف هستن یا فریم های تارگا هستن. اگر بخواید اونها رو توی فاینال کات ادیت بکنید، از اونجایی که فاینال کات ایمیج سیکونس نمیتونه ایمپورت بکنه، فریم های به هم چسبیده نمیتونه ایمپورت بکنه، شما باید اون تبدیل بکنید به فایل کویک تایم. حالا فایل کویک تایمی که در واقع اینجا به جای اینکه بنویسه اپل فوتو جی پی اگ، بنویسه اپل تیف یا اپل تارگا مووی، یعنی همون تصاویر تیفی ان که تبدیل به کویک تایم شدن، یا تصاویر تارگایی ان که تبدیل به کویک تایم شدن. اگر خواستید تصاویرتون رو با اون شرایط ادیت بکنید و تمامی تصاویرتون یه همچین خصوصیتی داشتن، از تیف یا تارگا میتونید استفاده کنید. خب من گفتم دو تا کمپرسور خیلی مهم اینجا هست، اما هنوز توضیحی راجبشون ندادم. یکی از اون کمپرسورها اپل اینترمدییت کودک. هر دو تا کمپرسور، یعنی هم اپل اینترمدییت کودک هم اپل پرورز، مختص اپل هستن و اصلا کمپرسورهایی هستن که خود اپل نوشتتشون. اپل اینترمدییت کودک برای شرایطی که شما با دوربین HDV دارید کار میکنید، طبیعتا این کودک از HDV هایی که به صورت استاندارد وجود داره کیفیت بهتری داره و حجم کمتری هم داره، به خاطر همین واقعا کمپرسور خیلی با ارزشیه. ما توی کارهایی که با دوربین های HDV انجام دادیم از این کودک انجام استفاده کردیم و نتایجی که گرفتیم خیلی بهتر از کودک های سری HDV بود. البته یه نکته هست، اگر دوربین HDV شما یا دک HDV شما این امکان رو به شما بده که شما اپل اینترمدییت کد کپچر رو کنید، چون در واقع شما زمان کپچر، زمانی که شما میاید اینجا و لاگن کپچر میخواید انجام بدید، حتما باید اونجا واسهش تعیین بکنید که کمپرسوری که من میخوام باهاش کپچر الان انجام بدم نمیخواد یکی از این اچ دی وی باشه، میخوام به طور مثال اپل اینترمدییت کدک باشه و حالا اون فرمتی که استاندارد تصویر شما سال 720p 1080p یا هر چیز دیگه. پس این اینترمدییت کودک کاربرد فوق‌العاده‌ای میتونه داشته باشه زمانی که شما با تصاویر HDV دارید کار میکنید. اما ProRes چطور؟ ProRes یکی از بهترین کودک هاییه که در حال حاضر در دنیا موجوده.
این کودک حجم بسیار کمی داره نسبت به کیفیت فوق‌العاده‌ای که ارائه میده. واقعا میشه گفت تقریبا لاسلسه، یعنی شما واقعا میشه ادعا کرد که هیچ درصدی از تصویرتون و کیفیتش رو از دست نمیدید. البته میگم واقعا این شاید یه مقدار از نظر فیزیکی غیر ممکن باشه، ولی تست هایی که ما باهاش زدیم توی رنگ های مختلف واقعا بی‌نظیر بوده. ProRes 422 و ProRes 422 HD چه تفاوتی با هم دارن؟ تقریبا هسته هر دوتا کودک یکیه. ما اینجا الان یک سری تصاویر HD داریم که با دوربین پاناسونیک P2 HD فیلم برداری شدن. این تصاویر همونطور که شما میبینید کیفیت خیلی بالایی دارن، البته خب یه بخش عمدهش به خاطر دوربین بوده، ولی این کودک اگه من الان بیام ازش یه کامنس 9 بگیرم شما ببینید اینجا، البته این تصاویر تبدیل به کامپرسور DVC Pro HD شدن. میتونستن به تب موقع کپچر یا موقع ترانسفر تبدیل به ProRes 422 بشن، ProRes 422. همونطور که خدمتون گفتم ProRes 422 کیفیت فوق العاده بالایی داره و حجم کم. ببخشید. اما تفاوتش ProRes 422 برای تصاویر 422. اگر شما تفاوت 422 و 4444 رو نمیدونید بهتره درس مربوط بهش رو توی فاینال کات قسمت اول ببینید. اگر شما تصاویری که دارین باشون کار میکنین زیاد هست حجمشون و زمانشون، به طور مثال یه کار سینمایی دارید انجام میدید و حجم راشی که دارید مثلا 10 ساعت، 12 ساعت، 30 ساعت، حالا یه همچین چیزیه یا سریاله، بهتر از ProRes 422 استفاده بکنید، چون عموماً دوربینی که شما استفاده کردید و فرمتی که استفاده کردید 422 بوده. اما اگر شما کار تیزر دارید انجام میدید و حالا مثلا نگاتیو رو تبدیل کردید به ProRes 422 یا حالا مثلا با سیلیکون 2K کار کردید یا با رد کار کردید اما با کیفیت 4444، میتونید کودک رو روی 422 HQ بذارید. 422 HQ همونطور که شما اینجا میبینید از نظر آپشنی هیچ تفاوتی با 422 معمولی نداره، اما واقعیت اینه که درونن یه مقدار سنگین تره و گستره رنگ بیشتری رو میتونه تو خودش حفظ بکنه. یه نکته خیلی مهم اینجا وجود داره که شما باید حتما Enable 444 Chroma Filtering رو آن بکنید. درسته که اینجا الان 422 نوشته، ولی اگر شما این تیک باکس رو روشن بکنید 4444 این کودک عمل میکنه و 4444 محاسبه میکنه. طبیعتا حجم تصاویرتون و به هر حال ابعادشون روی هاردتون بیشتر میشن نسبت به زمانی که ProRes 422 داری کار میکنید. ولی از اونجایی که معمولا این کار برای تیزرهای تلویزیونی یا نهایتا میوزیک ویدیوها انجام میشه، ممکنه شما نهایتا یک ساعت تا دو ساعت راش داشته باشید و خب حجم آنچنان وحشتناکی نداره که بخواید نگران جای هاردتون باشید.